دوستا موضوعات د زندگی قدره مشکلات هم قدره مسائل کی بسیار جدیه هم قدره دیل دم خموشه که تمام شده یک دفعه بگیم مگر مزه زیادی مردم ماره اینگو کسی یکش دیاد شمون نه یگوش یکش دیاد شمون نه یگوش یک دیگهش دیاد شمون نه ما کوشش بونم که هر چی که د زندگی خوش کدوم یا خود محسوس کدوم یا د زندگی ما تیر شده یا دوستا یگو گبر تذکر میده بلیم زنا گب دیم مسئولون چون بفهمین که مطلب گب چقدر مفیده نیه چقدر ارزش داره در زندگی از مو تجربه ها شده مو قوم یک عادت بد داره که از تجربه دیگه استفاده نمی هر چیز را کوشش نی خود مو تجربه کنی از این خاطر باز از زیرو هر کار مو از زیرو شروع میشه امی قوما که خارج رفته امی قوما که خارج رفته یک دفعه بیسنجین شمو خارجیه در افغانستان چی روز بود در پاکستان چی روز بود خب یا هر رقم شد خود خارج رسندیم زندگی بسیار کلو یک دم 180 درجه تغییر کرد وضع زندگی آزادی اختیار کسب معاش وغیرہ وغیرہ بسیار چیزا کلو تغییر کرد شکردخت جعفری تو پارسال اینیم سال در 2024 شخصیت مخترع 2024 بریتانیا انگلستان اعلان شده همین رقم دکتر شاران رسل کو یہ جدا کا باقی مو تبالی شعوری سیاسی عقلی سیاسی قارشم نه عقلی سیاسی نداره مورد حکومت اشرف غنی خدا وزیر تعلیم به اختیار جور میشه چیز خیلی جور میشه دکتر شاران رو دو دانه دختر از مو مشعلی المپیک د دې څخه میګرا امیر رقم زیاد دکترویا زیاد بچکچایا که د خارج رفته تحصیل کده و کټه کټه دکترو بچچا رفته د خارج رفته تحصیل کده بسیار نام کمایی کده بسیار مقام بلند حاصل کده اما تجایی که مرا دوستا مگا تجایی که ما مینگرنم خود ما مشاهده منم اینا بسیار کمه این دکترو این بچکچا که ده وشرون چی سن تعلیمه سن تدریسه سن ترقی و پیشرفته اینا تعداد چی متاسفانه بسیار کمه یه گبی حقیقت که ما در افغانستان بودی پیسه نداشتی ما در کویتا بودی پیسه نداشتی در خارج که رفته یالی زن و مرد ریزه و کټه دختر و بچه کلگی مو در کارخانه فلانی کار نو خود بابی خود در کارخانه فلانی کار نو خدای که خو و مردم امی موقر چر نمفهمین در افغانستان اسکول بلشم بند کده در پاکستان بلشم خودکش حمله کرد نیست که شما بخوانین اونجا که رفتین کس درشم کار نداره ما به خدا قسم مخورم که ما بله استعداد حضره باور دارم که مردم حضره یک نسل نظامیه یک نسل با استعداده دیگر کم نمیزنم تمام را خدا پیدا کرده مو ای گبره باور دارم از تجربه خوش کردم شما بسیار استعداد دارین اما پیسه ری لکن پیسه کمایی کدوره بورین درس بچار دانشگاه داخل کن بچار بورین د کالج داخل کن د اسکول داخل کن پس پیسه تمام شم زن عمر سر لوش کدین وقت کی درس خواندین وقت کی بچا سطح علم شی بال رفت اولادا سطح علم شی بال رفت وقت از یک قدر تر پیسه پیدا منین شما بس پیسه تمام چیز نیه دیگه نه اینو پیسه کی داشتین تعلیم ندارین چیز کارنین خو مزدوری مردمین پیسه کی داشتین از خود خو کاروبار جوړنین علم کی داشتین از خود خو کاروبار جوړنین قدیلم قتی پیسه هم کماینید هیچ پیسه نباشه مردم رایش پیدا نه علم کی داشته باشه مردم اولادار شعور پیدا نه تا غیر موت تا کده بگردی مزدار کشور کی مور زندگی منی یک ناکامی کلان از مهمیه که گرد گوشه خو اصلا شناخت نداره از خود خلا شناخت نداره گذشته موضوعات مرفته در افغانستان قد از مو چه رقم برخورد شده مور د مکتب نیشته مور موټر خرچلندو نیشته مور سفر کدو نیشته مور د نظام د فوج نیشته مور د دفترای دولتی نیشته اتا زندگی موره خوش نداره که منا زنده باشه یال تازه ونه عمرت که از طالبان تقریر کرده که خو
افغانستان از خون غوی افغانستان حکومت افغانیه چطور چیکار کو هیچ مو نمیفهمی که مو در نو ملک هم دی همین ملک رسم و رواج هم دی چیزه هیچ نمیفهمی که مو همینجی تا کدام حد را مذهب خوره پیش ببری تا کدام حد را ثقافت خود خور نگاه کنی ایره خود شما 100% باید مطمئن باشین که در اروپا مذهب شما را په دری کس همگاه اصطلاح آزرگی اگه بگم مذهبی کس در مذهب شما غرض گرفته نمیتونه یک کشورهای سیکولر در کشورهای سیکولر هر مذهب آزاده تمام مذاهب آزاده و مسئولیت تحفظ مذاهب هم در دوش حکومت در دوش دولت مو شناخت نداره مو امیر تو کنی مثلا در جرمنی امسال چیکار شده در کشورهای مختلف مو در نام مذهب یا در نام قوم او قرار نکنی که باعث آزاری امزو مردم امزو کشور شنه اون سال یگو دنا کلان نفری استرالیا گفته مو شمار پناه ده خو بلده ازی بنیادگرایی ها نه ده نه خبر نمی قرار د ملک خود کین قص کلو ایران خوش درین د ایران بورین ی قص کلو سعودی رو خوش درین بورین د سعودی زندگی کین اینجی چرام دین کبرای غلامی رسل کو مو نسل نوز مو که دو جلد کتاب خان بس چیکار میشه این فکرش دنه که این کتاب را یک آدم در اروپا نوشته کرده این کتاب در آلمان نوشته شده ترجمه شده در انگلیس نوشته شده ترجمه شده در امریکا نوشته شده در فرانسه نوشته شده ترجمه شده این مو مقایسه هیچ نمگی که امی در کشور از مو امی برخوردی که در کتاب نوشته آیا امی در کشور از مو سر مخره یا نمخره یا امی عقیده که ما امی رقم برخوردهایی که ما در افغانستان مقدم در کویتا مقدم بورم در دیگه جای کنم امونجی امی برای دیگه مشکل تیار نه برای خود ما مشکل تیار نه کبرای غلامی اون از ایران اخراج شد در جرمنی بله یک بلوک مراکز مذهبی پابندی لگید یک بلوک آدم آون از جرمنی اخراج شد شما خبر دارین و تمامی کشورها درو نفرت سی از خارجی زیاد شده رهیه چرا خود خور ارجست نین ارجست دمانای زینه که عقیده خور از دست بدین ارجست دمانای زینه که خدا نخواسته منحل شن اولاتای خور درس بدین نو زیبو یاد بدین اولاتای خور مو به خدا یک کلان خطره مثال خو خطری اعلان شده از طرف امزو یک مؤسسه ژاپن من ازو چند صد زبانه که قد خطری مرگ روی بری بود یک شازرگی بود نه آذرگی را از دهلی پیدا کرد نه که از کویتا یا از ایران از افغانستان پیدا کرده باشه زبان آذرگی را امی بله از ما جای شرم دیگه زبان آذرگی از دهلی پیدا باشه و اون چی ژاپنیا دیر لیست از زبانا شامل بنا که قد خطری مرگ مواجهه مو اولادای خود چیز یاد بدی در وطن در خارج چیز یاد بدی که مو نسل آینده مو زبان یاد نداره نسل آینده مو از عنعنات آذرگی خبر نداره نسل آینده مو از آبا و اجداد مو خبر نداره منحل مشی ای خدا دیونه دیگه نعوذ بالله کی آزرا جوړ کړ بولو جوړ کړ اوغو جوړ کړ سیدی جوړ کړ مختلف قومه جوړ کړ خبره چی جوړ کړ فلسفي ازي خو له جدا غبه کې باز بلې زو بشي غب دی مو باید خود نگاه کنی شناخت از مو که نباشه مو که شناخت نداشته شیم بینی پچک کمه در دنیا چین ژاپن تایوان فلان یک تن از نیمی دنیا زیاد بینی پچک اگه مو شناخت آذرگی نداشته چه زبان مو نباشه مذهب مو نباشه عقیده مو نباشه که جزء فرهنگ از مو اینا تمام از کابل کی ټوپ کده کویټا ما دي چی کارا کدی مو د کویټا په تو کوتای خدا کی یوټیوبر شد تمام شنم کوم کارای کدن کی افریقایا د افریقا مکت خونه پابند یه چیز نیه مو اونار کاپی کدی چی کارای بیسری و خدا آخر چی یک چند نفر پیدا شد تهدید کرد یک چند نفر تو تا کرد ورم تومت چی دفاع از ما کرد و قوم فدایش میشنم در هر جایی که مورین گرد ما امروز در سخنرانی خم یک جای گفتم نه هر جایی که مورین گرد گوشی اول مردم رو بشناسین خود خورم بشناسین یک اوقو در جرگه پیشاور پارسال گفته بود پارسال بود یا پرار سال بود یادشم منده گفتد مو یک قصد پردهدار مردمی افتخار کرده گفتد 6 سال مشمو بیری ورده حال خونده 4 اولاده مو تبالی رنگ ونگه بیری خوش نکده خوش مو دا کویتا دینی رقم جامعه زندگی نین
او که او رقم که او است خود شما تغییر دادن نمیتونین او مرزیش و رنگ زندگی منه لیکن شما چیز کردین شما امیر احساس کن که ما در چی رقم جامعه زندگی نیم چی رقم پوشاک چی رقم گشتو وغیره وغیره امینا رو فکر کن برای خو مشکلات د زور تیار نه کن نشته که از اروپا بور کنه یکا بور کده بوره خوب این موضوع هم قدر دور درازه دیگه از این که زیاد نمگم امیدوارم که یکو خوب گپ ده بنیزی باشه برایشم تشکر